پلیس بغلان نزدیک به 40 کیلوگرم مواد مخدر که از بدخشان به کابل قاچاق میشد را کشف و ضبط و در پیوند به حمل آن یک تن را نیز بازداشت کرد. مالپاسوال اکرام الدین سری، قماندان امنیه ولایت بغلان، در کنفرانس خبری ناوقت روز یکشنبه گفت مقدار 34 کیلوگرم مواد مخدر تحت نام تریاک و مقدار 5 کیلوگرم مواد مخدر تحت نام چرس خام در جریان بازرسی پلیس از موتر به دست میاد و جریان رسما مدیریت مواد مخدر تحقیق میکنن. بغلان که یگانه معبر تمامی ولایات شمال و شمال شرقی کشور به مرکز می باشد، تمامی مواد مخدری که از این ولایات به کابل قاچاق می شوند از همین مسیر می گذرند و به همین دلیل بیشترین گرفتاری های مواد مخدر هم در همین ولایت بغلان صورت می گیرد.